از زمانی که من خودم رو در واقع مشرف بر اتاق عمل دیدم، یک در واقع صوتی رو میشنیدم که بیشتر شبیه یک همنوایی بود. هرچی که جلوتر میرفتم اون زمزمه بلندتر میشد. هی مثل این بود که ما داریم به مبدأ یه چیزی نزدیک میشیم. و جالبتر اون که من خودم شروع کردم با اونها خوندم. 7 آسمان و زمین و هر آنچه در آنهاست مشغول تسبیح خداوند بزرگ است و هیچ چیزی وجود ندارد مگر آنکه در حال تسبیح و ستایش حضرت اوست. اما شما این تسبیح و تقدیس را درک نمی کنید. بدانید که او بسیار بردبار و آمرزنده است. هیچ یک از این سازهای زمینی نیست. حتی اون دریافتی که من داشتم مثل این بود که ذره ذره هستی این ندا رو داشتن هم نوایی میکردن. من با اونا هم نوا بودم و به نوع انگار من این صدا رو، این هم نوایی رو میشناختم. یعنی یه چیزی بود که من قبلا هم این هم نوایی رو شنیدم و الان دارم به یاد میارم. ذرات هستی و من و همه چیز داریم انجام میدیم. ولی حتی بدن پزشکا، همه چی، لوازم و ابزاری که همه چی. من میدونستم که این هم نوایی به نوعی در واقع ستایش پروردگاره، در واقع خشوع و خضوع ذرات هستی در مقابل حضرت حق. ببینید مثلا گیاهانی که اونجا بودن هر کدومشون به زبان خودشون داشتن ستایش میکردن. خیلی عظیمه. احساس میکردم حتی برگی که تکون میخوره این دره در واقع با این نوا همراهی میکنه. ترجمانی از اون نوای آسمانی شاید مطابق کلمه عربی که ما سراغ داریم سبحان الله بود و بسیار زیبا. من واقعا نمیتونم تفسیر کنم که این همه زیبایی چطور میتونه به وجود بیاد.